سلام رفقا. وقتی یه پرنده بزرگ رو تصور میکنید شاید فکرتون به طرف عقاب یا حتی شترمرغ بره. شاید هم بعضیا فکرشون به سمت پرنده‌های باستانی بره، پرنده‌هایی که در کنار دایناسورها روی زمین پرواز میکردن. هیچ کدوم از اینایی که ما فکرشو میکردیم بزرگترین پرنده‌های تاریخ زمین نبودن. اگه بخوایم بزرگترین پرنده تاریخ زمین رو بشناسیم باید بریم 7 میلیون سال پیش در آرژانتین امروزی، موقعی که پرنده آرژنتاویس در اون منطقه زندگی میکرده. آرژنتاویس یه پرنده حدوداً 100 کیلویی بوده. وقتی این پرنده روی زمین می نشست 1.80 سانتی متر قد داشته. وقتی بالاشو کاملا از هم باز می کرده هم 6 متر عرض داشته. بالایی بزرگ که بتونه یه بدن 100 کیلویی رو به پرواز در بیاره. آرژنتاویس در اصل یک کرکس باستانی بوده، چون نزدیکترین پرنده به اون همین کرکسیه که امروزه رو زمین زندگی میکنه. خیلی از جزئیات این پرنده هنوز کشف نشده، اما دقیقا نمیدونن که شکل صورتش چجوری بود و چون به کرکس خیلی شبیه برای همین همیشه مثل یک کرکس غول‌پیکر تجسمش میکنن. جالبه که بدونید امروزه بزرگترین کرکس دنیا هم در کوههای آند زندگی میکنه. میدونید که کوههای آند همون رشته کوهیه که آرژانتین و شیلی رو از هم جدا میکنه. رخ کرکس آند کرکسیه که امروزه توی همون کوهها داره زندگی میکنه و گفتیم که بزرگترین کرکس دنیا. این رخ کرکس رو نگاه کنید چه هیولاییه. اما باید بدونید که آرژنتاویس بیشتر از 2 برابر این بوده. هی رفیق، لایک یادت نره. بله با خودت. بریم سراغ ادامه ویدیو. میدونید که کرکس‌ها مفیدترین پرنده های دنیان، یعنی میشه بهشون بگیم رفتگران طبیعتن و اگه نباشن اکوسیستم به هم میریزه. جالب اینه که بعضی از کرکس‌ها هم میتونن شکار کنن و هم میتونن لاشه بخورن. رخ کرکس آندم همین جوریه، یعنی هم لاشه خواره هم شکار میکنه. منقار رخ کرکس دقیقاً مثل آرژنتاویسه. برای همین دانشمندان حدس میزنن که آرژنتاویس هم لاشه خوار بوده و هم شکار میکرده. حیواناتی که رخ کرکس آن شکار میکنه چیزایی مثل موش و خرگوش و اینجور چیزان که همینم برای اکوسیستم خیلی مفیده. یعنی یه پرنده‌ایه که چه شکار کنه چه لاشه بخوره مفیده. برای اینکه موش و خرگوش و اینجور چیزا یه جورای آفت شناخته میشن و شکار اینا میتونه جمعیتشون رو کنترل کنه. آرژنتاویس بیشتر از 2 برابر رخ کرکس بود و تخمین میزنن احتمالاً حیواناتی مثل گرگ و روباه و اینجور چیزا رو شکار میکرده. جالبه که بدونید امروز بزرگترین پرنده‌هایی که میتونن پرواز کنن کرکس‌ها هستن، چون پرواز اینا طوری مهندسی شده که برن تو ارتفاعات بالا و بعد از اونجا خودشونو بندازن روی باد و دیگه حواسشون به پرواز نباشه و زمین رو اسکن کنن. بالهاشون هم به این دلیل بزرگ بوده که مدت زمان بیشتری رو تو هوا بمونن. کرکس وقتی داره پرواز میکنه هیچ موقع جلوشو نگاه نمیکنه و همیشه داره پایین رو نگاه میکنه. برای همینم با توربینای بادی کشته میشه. کرکس ها رو وقتی به این شکل میبینید که روی هوا دارن گرد میچرخن 100% به این معنی نیست که اون پایین یه جنازه یا لاشه ایه، بلکه میتونه این کارشون استراحت باشه. طی میلیون ها سال این پرنده به قدری بزرگ شده که این بزرگی براش یه جورایی دردسر شده و برای سیر کردن این بدن غول‌پیکر کم می آورده و این یکی از دلایل انقراضشون بوده. اینا حدود 5 میلیون سال پیش منقرض شدن، یعنی یه سریشون که قوی تر بودن باقی موندن و در اصل آروم آروم کوچیکتر شدن و تونستن باقی بمونن، مثل رخ کرکس آن. باید بدونید که فسیل پرنده ها خیلی با حیوانات دیگه فرق میکنه. مثلا فسیل دایناسورها که استخونای قوی و درشتی داشتن خیلی راحت میشه پیداشون کرد و در موردشون تحقیق کرد، اما استخون پرنده ها نازک و توخالیه و در دراز مدت فسیلاشون باقی نمیمونه. برای همین ما فکر میکنیم بزرگترین پرنده دنیا همین آرژنتاویسه که مال فقط 5 میلیون سال پیشه.
اما شاید در دوران دایناسورها یعنی 65 میلیون سال پیش پرنده‌ای زندگی میکردند که خیلی از این بزرگتر بودند، ولی فعلا چیزی نمیدونیم. شاید بعدا کشف بشه و شاید هم فسیلاشون برای همیشه از بین رفته باشه و هیچ موقع کشف نشه. تحقیقات نشون میده این پرنده چون خیلی سنگین بوده روی زمین زندگی نمی‌کرده و تو ارتفاعات کوهستان بوده. یه جورایی میشه گفت یه پرنده کوهی بوده. فسیل پاهای آرژنتاویس رو وقتی بررسی کردن دیدن چه پاهای پرقدرتی داشته. برای همین تخمین میزنن که این وقتی رو زمین قرار میگرفته مدت زیادی پیاده روی میکرده و روی زمین شکار میکرده تا اینکه به یه گودال که ارتفاع زیادی داشته میرسید و بعد پرواز میکرد. کرکسایی که امروزه تو دنیا زندگی میکنن همشون مشکل غذا دارن، چون غذا به اون صورت گیر نمیارن. برای همین همه کرکسا نسلشون در خطره. این با وجودیه که کرکسای امروز با روزی 200 گرم گوشتم زنده میمونن. اما آرژنتاویس با این هیکل چی؟ اون روزی چقدر گوش میخواسته؟ فکر میکنم حدود 5 کیلو در روز گوش لازم داشته و اینم یکی از دلایل دیگه انقراضشونه. جالبه که بدونید سرعت پروازش بیشتر از 40 کیلومتر در ساعت نمیشده. این در صورتیه که یه عقاب سرسفید 160 کیلومتر در ساعت سرعت میگیره. وقتی تاریخ طبیعی زمین رو مطالعه میکنیم میبینیم که این حیوانات برای بقای خودشون روز به روز بزرگتر و قویتر شدن، اما بعد از چند میلیون سال همین بزرگی و قوی بودن باعث انقراضشون میشه. بزرگترها از بین میرن و کوچیکترها باقی میمونن. به قولن فلفل نبین چه ریزه، بشکن ببین چه تیزه. خب گایز، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. یادتون نره که کانال دانستنی باکس رو هم لایک و سابسکرایب کنید. ویدیوی بعدی ما که در مورد عجیبترین شغلای جهانه رو از دست ندید. روز خوش و خدا نگهدار.